ببین دیگه من دیگه باشی فیلم آره ما بومره میشه تو بچه فیلم هستی ما در میگیره بچه ضربه ای Who is the best? Tell me. good thank you sure what good واه Who is the best? دیدی؟ عارف بگو که شاهین دکندتون آمده بود دکن بگوی آمده باشی فیلم بودم نقش برد بازی کردم تو دخترها را متو بیادر آوردم اوشو میشه بابا خود یک کس که از خیرات سر موزیک بچه دو مستیم 2 روز از بدنی سکیم یک حمایت صحیح نمیشه بخدا اوکی دوستان عزیز دمی دبال بزنین دبال است نمانه که سنگل است دبال